سلام، احوال شما چطورین؟ خوبین؟ امروز با چند تا آزمایش خیلی زیبا و جذاب فیزیک در خدمتتون هستیم. امیدوارم لذت ببرید. اولین آزمایشی که با هم میخوایم ببینیم راجع به الکتریسیته ساکنه. یه شخصی رشته پلاستیکی رو با پارچه پشمی مالش میده، بعد یه لوله پلاستیکی رو با همون پارچه مالش میده. میدونین هر دو دارای بار منفی میشن و وقتی که رشته های پلاستیکی رو به هوا پرتاب میکنه به دلیل دافعه الکتریکی اینا از هم دور میمونن و همینطور رشته ها هم میخوان از هم دور باشن و خیلی صحنه جالب و زیبایی رو ایجاد میکنن. آزمایش بعدی راجع به ساخت موتور الکتریکیه. داره نشون میده تو فیلم به شما که یه سیم پیچ رو حالا بهش مدل داده، فرم داده، به دو سر یک باتری اتصال میده و به باتری میاد یه آهنربا وصل میکنه. همونطور که میدونین اگر که سیم حامل جریان درون یه میدان مغناطیسی قرار بگیره از طرف میدان بهش نیرو وارد میشه و سیم حرکت میکنه. میبینین که چقدر قشنگ اینو داره به شما نمایش میده. آزمایش بعدی راجع به ساخت موتور الکتریکیه. داره نشون میده تو فیلم به شما که یه سیم پیچ رو حالا بهش مدل داده، فرم داده، به دو سر یک باتری اتصال میده و به باتری میاد یه آهنربا وصل میکنه. همونطور که میدونین اگر که سیم حامل جریان درون یه میدان مغناطیسی قرار بگیره از طرف میدان بهش نیرو وارد میشه و سیم حرکت میکنه. میبینین که چقدر قشنگ اینو داره به شما نمایش میده. آزمایش جالب بعدیمون خطوط میدان مغناطیسی در اطراف یک آهنربا رو به وسیله براده های آهنربا داره نمایش میده. همینطور که براده ها حرکت میکنن شما میتونید خطوط میدان رو در اطراف آهنربا ببینید. بعدی بچه های قطار ریلی بسیار ساده رو داره به شما نمایش میده که میسازه دوره ماژیک با یک سیم مسی نازک. یک عالمه سیم میپیچیم و یه سیم پیچ به قطر دهانه 2 سانتیمتر ایجاد میکنیم. یه باتری رو برمیداریم، آهنربای بسیار قوی به دو سرش اتصال میدیم و باتری رو درون سیم لوله به حرکت در میاریم، ولی بهتره سیم لوله رو فیکسش کنیم، یعنی با چسب دو طرفه اینو روی یه سطح میز ثابت نگه داریم و باتری رو درون این قرار بدیم. میبینیم باتری شروع میکنه به حرکت به دلیل نیروی القای الکترومغناطیسی. آزمایش بعدیمون بچه ها میخوایم یه پروانه کاغذی بسیار سبک رو به حرکت در بیاریم. یعنی میخوایم انرژی الکتریکی رو به انرژی مکانیکی تبدیل بکنیم. اول میایم با یه سری مقواها یا کاغذهای رنگی بسیار سبک و باریک یه پروانه کاغذی میسازیم. این پروانه کاغذی رو بین دو قطب آهنربامون قرار میدیم و بعد از این اون رو یه پیچ روی یکی از قطبای آهنربامون اتصال میدیم، یه باتری بهش وصل میکنیم و به کمک یک سیم مسی رسانا یک سر سیمو به باتری و سر دیگرش رو به بین دو قطب آهنربامون اتصال میدیم. به این ترتیب انرژی الکتریکی ما به مکانیکی تبدیل میشه و شروع میکنه به چرخش، یعنی پروانه کاغذی ما میچرخه. این آزمایش خیلی جالبه بچه ها. ما میخوایم ببینیم اگر که یه سکه رو داخل یه ظرفی قرار بدیم و روش یه آب رنگی بریزیم
چطوری میتونیم سکه رو بدون اینکه انگشتامون خیس بشه از داخل این مایع خارجش کنیم؟ با یه شمع کوچیک که روشنش میکنیم این کار رو انجام میدیم. شمع رو میذاریم داخل ظرف، یه لیوان بلند شیشه‌ای رو روی شمع قرار میدیم، به آهستگی این کار رو میکنیم. میبینیم که بعد از یه مدت شمع خاموش میشه و تمام مایع به داخل لیوان نفوذ میکنه. هوای گرم در داخل لیوان منبسط میشه، فشار هوا کم میشه، فشار هوای بیرون از داخل لیوان بیشتره و نیرو وارد میکنه، همه مایع به داخل لیوان نفوذ میکنه. به راحتی سکه رو برمیداریم. آزمایش بعدی هم مربوط به فشار هوا یا اختلاف فشار هواست. وقتی شما یه بطری پلاستیکی رو درش یه منفذی ایجاد میکنین و به کمک یک میخ داغ میتونین این کار رو انجام بدین و درب بطری رو یک بادکنک پلاستیکی قرار میدین. درب بطری رو با یه میخ داغ سوراخ میکنین، یه نی ازش رد میکنین، با یه خمیر فیکسش میکنین و میاین به این ترتیب بادکنک رو داخل بطری باد میکنین و یه مایع رنگی داخلش میریزین، درب بطری رو میبندین و میبینین که وقتی انگشت دستتون رو روی این منفذ جدا میکنین و دوباره میذارین، فوران مایع از داخل بطری رو شما مشاهده میکنین که به دلیل اختلاف فشار هواست. اما الکتروسکوپ رو همتون میشناسین، میدونین برای ساخت الکتروسکوپ یه شیشه‌ای که درب پلاستیکی داره، روش میایین دوتا روزنه ایجاد میکنین با سیم‌های رسانا، میایین در واقع ورقه های الکتروسکوپتون که از فویل بسیار سبک آلومینیومی ساخته شده رو به این سیمای مسی اتصال میدین. اینا میشه ورقه های الکتروسکوپ. درب بطری رو میذارین روی بطری و وقتی که حالا یه یونولیتر رو به یه بادکنک پلاستیکی مالش میدین، بادکنک دارای بار میشه. وجود بار و الکتروسکوپ به شما نمایش میده، ورقه‌های الکتروسکوپ از هم دور میشن. میدونید یکی از ویژگی های الکتروسکوپ یا برقنما نمایش باردار بودن یا نبودن اجسامه. امیدوارم از این آزمایش‌ها لذت برده باشین. هر کدوم رو تونستین خونه بسازین، بیارین ما ببینیم، برامون کامنت بذارین ببینیم تونستین انجام بدین یا نه. مرسی از حمایتتون. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. مرسی. خدا نگهدار.